چهره‌ای که 14 از مرگش می‌گذرد، اما هنرش امروز در جاده‌های کابل خاطره می‌آفریند. با چارلی چاپلین افغانستان آشنا شوید. بدون شک یکی از اهداف مایی است که ما وقتی که همین برنامه را اندازی میکنیم که مردم برای یک لحظه فراموش کنند مشکلاتی که دارند، مشکلات جنگی که در افغانستان است، مشکلات وضعیت ناامنی که در افغانستان است، برای یک لحظه بتوانند فراموش کنند و یک سرگرمی را ببینند. کریم اسیر روی جاده های کابل تقریبا هر روز شاهد نابسامانی هاست. جمع آزار و اذیتش میکنند، گروه تهدیدش کردند و به تکرار شاهد رویدادهای امنیتی از جمله حملات انتحاری بوده است. انتحار نشه، کسی بالای ما حمله نکنه، ولی هیچگاه این موضوع نتونسته که ما را دلسرد بسازه از ادامه کار ما. ما همچنان کار ما را ادامه میدیم. همین وضعیت وجود داره و همین ترس وجود داره. نمایش های کریم اسیر بدون شک علاقمندان زیاد هم دارد، زیرا باشنده های شهر که هر از گاه شاهد رویدادهای مرگبار و غم‌انگیز است، در جستجوی لحظه ای اند که خوش بگذرد. در این وقت شرایط خراب جنگ دیده و صلح نیست، ما که این رقم می دهیم آدم ها همیال بسیار لحظات خوش برای ما شد. چابلی افغانستان واقعا چابلی افغانستان ما فکر کردن خارجه و واقعا افغانی ما خوش شدی هستیم. کریم اسیر 25 سال است. در اوایل خانواده او با آرایش چهره و ظاهر شدنش در میان مردم مخالفت میکردند، اما حالا پدرش میگوید بالای پسر خود افتخار میکند. ما به کریم جان افتخار میکنیم که لور چارلی را کار میکنه و این یک افتخار برای خودش، خانوادهش، برای فامیل خودش است. کریم اسیر تقریبا همه روزه به تکرار نمایش های چارلی چاپلین هنرپیشه ای را که در سال 1889 در انگلستان تولد شد و در 1977 در سوئیس درگذشت تماشا میکند. هدفش از تقلید از کارهای چاپلین نیز روشن است، خنداندن باشنده های شهری که بیشتر اوقات غم زده است. او به این گفته معروف چارلی چاپلین باور محکم دارد که روز بدون تبسم روزی است که هدر رفته است.